جهت انجام عکس رنگی رحم هیستروسالپینگرافی که برای تشخیص رحم و مافونسیون های رحمی و گرفتگی های لوله رحمی در بیشتر کسی که نازایی دارن انجام میشه. ما قبل از انجام عکس رنگی یه فرم های مخصوصی داریم که این فرم ها رو تحلیل بیمار میدیم که هم آگاهی داشته باشه برای عکس رنگی تخصصیش به چه دلیلی انجام میشه و دوره 7 تا 11 قاعدگیش هم میتونه این کار رو انجام بده. باید قبلش یه آزمایش بتا بده که مطمئن باشه که باردار نیست و همچنین باید نامه کنترل عفونت از پزشک زنان داشته باشه که وقتی ما داری رو تزریق میکنیم این دارو وارد پرتوان نشه و برای مریض مشکلات رو ایجاد نکنه. صفحه هیستروسالپینگرافی حتما باید اسری باشه، شامل یک سینی هست، یک استکولوم برای دیدن دهانه سرویکس، یک کانولا که دایی رو باش تزریق میکنه، یه تناکولوم هستش که این تناکولوم دهانه سرویکس رو فیکس میکنه و ما با شدت دارو رو وارد میکنه که این کانولا وقتی این فیکس شد به این قسمتش بسته میشه و هر با کشش ما میتونیم شکل واقعی رحم رو مشخص بکنیم و یه پنس هست و یه پلیگات که برای شسته شده قبل از انجام هیسترو هستش. معمولا داروهایی که برای هیستروسالپینگوگرافی استفاده میشه یا میکرامین کامپاند 76% هستش یا ریزوپاک 270 استفاده میشه و یک آمپول هیوسین هم برای آرام بخشی به بیمار تجویز میشه. برای انجام ابتدا این کانولا رو هوایگیری میکنیم که مطمئن بشیم که هوای داخلش نیست. استکانوم رو برمیداریم به مکان بخشته میکنیم تزریق میشه. که از هیستروسالپینگوگرافی انجام میشه یک عکس ساده لگنی هست و برای اینکه مطمئن بشیم که مشکل زایه تومورانی وجود نداره یا مشکلات استخوانی وجود نداره، بعد از این ما میانیم دو تا سه سی سی ابتدا تزریق میکنیم رحم و نیمه های رحمی رو میتونیم در راحتی تشخیص کنیم. در این مرحله تشخیص آنمالی های رحمی، تشخیص چسبندگی هایی که وجود داره تو لوله های فالو، مطمئن بشیم اینکه لوله ها باز هستن یا یه سری نیاز انجام عکسشون به خاطر رحمی رو که عقیم سازی انجام دادن و دوباره مجددا میخوان بارداری انجام دادن و این جازمون لابروسکوپی و هیستروسکوپی به خاطر اینکه بیهوشی داره معمولاً زیاد طرفدار نداره و همچنان عکس رنگی رحم انجام میشه. در این مطمئن شدن که اسپینج انجام شده 20 دقیقه بعد به مریض میگن که یه عکس ساده رحم میکردن دفت مواد حاجه انجام شده یا انجام نشده است. بعد از 20 دقیقه که مریض تفریه کرد در اونم ما به خاطر اینکه ببینیم چه قدر دارو داخل رحم باقی مونده یه عکس ساده لگن از مریض تهیه می‌کنیم.